با این وبسایت فقط توی 1 دقیقه میتونی مهارت انگلیسی صحبت کردن تو هر روز تربیت کنی و خودت توی خونه زبان یاد بگیری. در عین ظاهر سادهش یک منبع فوق‌العاده معتبر و مورد تاییده. فقط خیلی مهمه که حتما به روش درست ازش استفاده کنی. توی یادگیری زبان منابع اونقدر مهم نیستن، روش استفاده و یادگیریه که مهمه. آدرس این وبسایت listenaminute.com هست. توی توضیحات ویدیو هم نوشتمش. وقتی واردش بشی همین ابتدا چیزی در حدود 500 تا موضوع مختلف رو بر اساس حروف الفبا لیست کرده. هر موضوع عمومی که فکرشو کنی اینجا پیدا میشه. دقیقاً هم تاپیک هایی هست که توی زندگی روزمره یا آزمونای زبان احتمالش هست که لازم بشه در موردشون صحبت کنی. هر کدوم رو دوست داشتی انتخاب میکنی و وارد این صفحه میشی. اگه وقت نداری میخوای سریع زبان کار کنی، همین فایل صوتی 1 دقیقه‌ای رو گوش بده و همزمان باهاش این متنش رو هم بخون تا ذهنت یک نمونه با کیفیت از نحوه صحبت کردن و ساختار جمله ها رو آشنا بشه. اما اگه وقت داری توصیه میکنم قبل از این صفحه حتما از کویز شماره 2 شروع کنی. سرعت پخش رو روی نیم یا 75 صدم بذار، گوش بده، هر کلمه‌ای که متوجه شدی رو این پایین بنویس تا خودت ببینی چند تا از کلمات این وایس رو میتونی همون بار اول فقط از طریق شنیدن متوجه بشی که اینجا گوش تقویت میشه. اگه این تمرین برات سخت بود فقط همون فایل صوتی رو تا آخر گوش بده، بعد بیا کویز شماره 1 رو انجام بده که یک تمرین درک مطلب شنیداریه. چیزی که از اون وایس فهمیدی رو باید هر سری با انتخاب یکی از این 3 تا گزینه دوباره بسازی. اگه هم اشتباه کردی هیچ اشکالی نداره، فقط ببین امتیازت توی این قسمت چند میشه که توی درسای بعد سعی کنی رکورد خودتو بزنی. این 2 تا کویز رو برای این گفتم که اول انجام بدی که قبل از دیدن متن اصلی گوشت به چالش کشیده بشه، چون واسه این که بتونی خوب انگلیسی صحبت کنی باید اول خوب بشنوی. حالا بعد از این 2 تا کویز برمیگردیم صفحه اول درس. اینجا متن فایل صوتی هست که توصیه میکنم حالا با دقت بخونیش و کلماتی که برات ناآشنا هست رو با دیکشنری بررسی کنی. خوبی این متن و وایسش اینه که از زبان اول شخصه، یعنی یک نفری داره صحبت میکنه که این برای ایده گرفتن واسه صحبت کردن ما عالیه. خیلی همون زبان بلدیم یا داریم یاد میگیریم، ولی وقتی بهمون بگن 1 دقیقه در مورد یه موضوع و تاپیکی صحبت کن نمیتونیم. این نتونستنمون هم بیشتر به خاطر ایده نداشتنه که نمیدونیم اصلا چی باید بگیم یا اینکه چطور منظورمون رو توی جمله بندی مناسب بیان کنیم. وقتی روزی 1 دقیقه همین متن و وایسش رو کار کنی، تو هم یاد میگیری که چطور در مورد هر تاپیکی بتونی به راحتی صحبت کنی. بعد از اینکه این متن رو خوب کار کردی دیگه بهش نگاه نکن، بیا پایین تمرین‌های این قسمت رو هم انجام بده. توی اولین تمرین به هر جای خالی که رسیدی ببین چطور میتونی حالا خودت جمله رو کامل کنی. سعی کن خودت فکر کنی، سریع نری بالا از روی متن نگاه کنی که چی بوده. هدف اینه که فقط ذهنت مجبور بشه عبارت‌های انگلیسی رو حالا تولید کنه. داری به ذهنت یاد میدی که در آینده موقع صحبت کردن از اینا استفاده کنه. تمرین بعدی تمرین املا و نحوه اسپلینگ کلماته. اگه علاقه داشتی میتونی کار کنی. من خودم زیاد برام املا مهم نیست، چون این دور زمان اکثر نوشتن‌های ما به صورت دیجیتاله. ابزارهای مختلفی هم هست که کمک میکنه بدون غلط بنویسیم. توی ویدیوهای بعدی من این ابزارها رو معرفی میکنم. حتما کانال رو سابسکرایب کن که ادامه این ویدیوها رو از دست ندیم. این تمرین بعدی هم که کلمات به هم ریخته است، باید ترتیب درست کلمه ها رو توی قسمت‌هایی که زیرش خط کشیده شده پیدا کنی و مرتب کنیشون. از اینجا به بعد میریم قسمت تمرین‌هایی که به صورت دیسکاشن و بحث کردنیه. اینجا دیگه وقت استفاده است که باید جمله‌های انگلیسی بسازی. از اونجایی که اکثر ما پارتنر زبان نداریم که با هم تمرینای این قسمت رو انجام بدیم، بهترین روش استفاده از هوش مصنوعیه. من قبلا یه ویدیو در مورد اینکه چطور از چت جی پی تی برای یادگیری زبان استفاده کنیم و توی چنل گذاشتم که توصیه میکنم حتما ببینیش. خب توی این تمرین اول دیسکاشن باید خودت در مورد موضوع درس 6 تا سوال به انگلیسی بنویسی که احتمال بده همین سوالا رو ممکنه یک روزی یه نفری ازت بپرسه یا مثلا تو از دوستت یا بقیه بپرسی. اگه نمیدونستی که چه سوالایی رو باید طرح کنی، میتونی از چت جی پی تی کمک بگیری. کافیه بهش بگی 6 تا سوال مکالمه در مورد موضوع این درس، مثلا نوشیدنی‌های الکلی، برام بنویس. قسمت بعدی باید در مورد همین سوال حالا صحبت کنی که میتونی توی حالت مکالمه به چت جی پی تی بگی بیا با هم تمرین مکالمه انگلیسی داشته باشیم و
اون سوالای مرحله قبل رو حالا ازش بپرسی و با هم تمرین کنین. من اینو قبلا توی اون ویدیو توضیح دادم. قسمت آخرم که یه تمرین نوشتاری و آزاده. هر چیزی که در مورد اون تاپیک به ذهنت میرسه رو باید به صورت انگلیسی یه جایی مثلا توی برنامه نوت گوشیت بنویسی. اصلا هم نگران اشتباه نوشتن نباش. با پرامپتی که توی توضیحات ویدیو هم نوشتم میتونی متنتو به چت جی پی تی بدی تا اشتباهات نوشتنتو در بیاره و اصلاحش کنه. این یه پروسه کامل و اصولی تمرین کردن با این وبسایته که تمام جنبه‌های زبان اینطوری تقویت میشه. نکاتی که توی این ویدیو گفتم بخش کوچیکی از دوره زبان آموز مستقله که کامل به صورت علمی و قدم به قدم کمکت میکنن به صورت خودخوان توی خونه زبان انگلیسی رو یاد بگیری. لینک توضیحاتش رو پایین ویدیو قرار دادم.